سلام، وقت بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز در مورد تسهیلات کلان در شبکه بانکی با هم صحبت می‌کنیم که سقف ذی‌نفع واحدش چقدره، بانک‌ها تا چه حدی میتونن اساسا تسهیلات کلان پرداخت کنن و در مجموع دو تا بانک خاورمیانه و پاسارگاد تو این شاخص چجوری عمل کردن. خب مبنای تسهیلات کلان و سقف ذی‌نفع کلان در تسهیلات سرمایه نظارتی، یعنی بانکی که 38 بانک پاسارگاد 38 همت سرمایه نظارتی داره، خاورمیانه 7 و 8 همت. حد مجاز تسهیلات کلانی که به کل حالا افراد ذی‌نفع واحد میتونه بده 8 برابر این سرمایه نظارتی که بتونه است کفایت سرمایه 8% بر اساس فاضل رعایت کنه. مجموعاً اگر بخواد پاسارگاد پولی بده حتی 300 همت و اگر بانک خاورمیانه بخواد این تسهیلات از این ردیف بده تا 63 همت تقریبا میتونه پرداخت کنه. اما سقف داره به هر ذی‌نفع شما تا چه حدی بتونی پرداخت کنی. مهمترین درصدی که داره 10% تا 20% هم میرود به شرط گذاشته‌ای به بانک مرکزی. اگر مبنا رو 10% برای بانک پاسارگاد قرار بدهیم تا 38 همت و برای بانک خاورمیانه حدود 800 میلیارد. اما اگر تا 20% رو مبنا قرار بدیم که گذاشته‌ای به بانک مرکزی هم انجام بشود، یعنی بیش از این حد بخوای بدی باید به بانک مرکزی گزارش بدی، اول دستور لازم شاید نیازش بگیری. بانک پاسارگاد میشه حدود 7 و 6 همت، حدود 8 همت و بانک خاورمیانه میشه 1.5 همت. حالا می‌خوایم روی صورت مالی بانک خاورمیانه و پاسارگاد مبتنی بر دوره حساب رسیدگی شده 29/12403 این اعداد رو با هم بررسی کنیم. خب این همونطور که می‌بینید صورت مالی بانک خاورمیانه 29 اسفند 1402. خب ردیف‌های مختلف داره، نام گروه ذی‌نفع داره، ذی‌نفع واحد داره، نام مشتری داره، حالت تسهیلات، حالت تعهدات که قبل پیش از اینم گفتیم که مربوط میشه به LC اعتبار اسنادی و حالا ضمانتنامه‌ها، حالا قیمت تمام شده سهام و در کل مجموع این برای ما مهمه که مجموعش باید اون حدودی که من در اکسل بهتون نشون دادم و رعایت کنم. ارزش وسایل داره که ربط به ذخیره‌گیری در بانک داره که محل بحث ما نیست. مثلا خاورمیانه‌ای که ارزم حضورتون 20% اگر فرض کنیم سقف 1.5 همتی داره، ببینیم که به ذی‌نفع واحد مختلف آیا این سقف رو رعایت کرده یا رعایت نکرده. مثلا به سام الکترونیک تو شرکت سام الکترونیک حالا به مشتری مثلا ایرانیانش داده، حالا مجموعش دونه دونه موارد خاص مختلف داده دیگه، تعهدی نداره و خالص تسهیلات داره اکثرا. هر مورد به شرکت‌های دیگه هم هستن، سام الکترونیک هم خودش هست و در مجموع رفته چقدر داده؟ حدود 800 میلیارد داده. یه نکته‌ای که اینجا باید با هم بدونیم اینه که این سام الکترونیک با این سام الکترونیک معنای جالبی داره که حالا من در صورت مالی ارزم به حضورتون پاسارگاد بهتون نشون میدم. پس 800 میلیارد به این داده. اومده چیکار کرده؟ مثلا شرکت بعدی همینجوری اومدیم جلو، شرکت بعدی همین توسعه صنعتی مشفق اگر من درست بخوانم حدود 500 میلیارد با صفحه 1.5 همتی رو نزده. شرکت نمیدونم شفایاب گستر حدود 900 میلیارد. همینجوری میاد پایین تا یک مجموعی با مثلا گروه صنعتی گلرنگ اگر مثلا صنعتی بهشهر حدود 1000 همت با سقف ذی‌نفع واحد رو نداره. گروه صنعتی گلرنگ اومده چقدر گرفته؟ همچنین شرکت‌های مختلف گروه صنعتی لیان دارو نمیدونم صنعتی پاک شوار داروسازی فارانشینی همینجوری میاد پایین، همش تحت مثلا صنایع غذایی کوروش هم جدا جدا داره که کل چیزی که گرفته مجموع ذی‌نفع واحد اینجا مجدد می‌بینید که 1000 همته و شرکت‌های مختلف همینجوری میاد پایین تا ما به انتهای این مجموعه برسیم. ببینیم سقفش رعایت کرده یا نکرده. ببینید همه موارد خاورمیانه سعی کرده سقف رعایت کنه. مثلا مهندسی نصب نگهداری کارخانجات 1 و 2 همت، تک ماکارون 1 و 2 همت، تقریبا 1 و 3 همت. یعنی باز زیر سقف مادیران حالا با شرکت‌های مختلفش اومده می‌بینیم که اینم رعایت کرده 1 و 4 همت، نزدیک 1 و 500، نزدیک سقف داره میزنه که با سقف 20% گرفتیم که اینو خاطرتون باشه. تقریبا 1 و نیم همت باز نزدیک سقف، یعنی هیچ کدوم بالاتر نزده. 1 و نیم همت که ببینید در مجموع اولا همه رو زیر سقف زدن. این 15737 این 15737 280 یعنی به گروه کویدارو هم که داده تا انتهای سقف داده، بالاتر از سقف تسهیلاتی نداده. در مجموع میتونسته 63 همت تسهیلات بده که بتونه ضریب کفایت سرمایه‌شو رعایت کنه. ببین 18 و 600 داده و تونسته ضریب کفایت سرمایه‌شو رعایت کنه. پس خاورمیانه کلینه. حالا همین اتفاق رو ما تو پاسارگاد با هم ببینیم چه اتفاقی داره میفته. پاسارگاد بر مبنای نسبت نظارتی 10% حدود 4 همت و 8 همت و بر اساس 20% 7 و 6 همت امکان حالا ذی‌نفع واحد داره. این صورت مالی 1402 بانک پاسارگاد. ارزش آفرینی پاسارگاد این عدد رو در گواهینامه تسهیلات چیز دیدیم، تسهیلات مرتبط دیدیم. خب ببینیم میتونه تا 7 و 6 زده 24 همت عدد اولی ارزش آفرینی پاسارگاد، یعنی با فاصله رفته سمت شرکت‌های ذی‌نفع خودش داره. حالا بذار اینجا واسه نکته بگم. نکنید ما تو ویدیو قبلی که خواستیم اطلاعات و تسهیلات اشخاص مرتبط رو بدیم، اینجا شرکت ارزش آفرینی پاسارگاد آوردیم، گفتیم سقفی که به هر شرکت بر اساس قواعد اشخاص مرتبط میتونه بده 1 و 1 همت. اونجا ما حساب کردیم ویدیو قبلی دوستان، شرکت ارزش آفرینی پاسارگاد بر اساس همین 1 و 1 همت هم بیشتر گرفته، 4 و 4 همت گرفته. حالا میایم تو سقف ذی‌نفع کلان. سقف ذی‌نفع کلان که میبینید ارزش آفرینی پاسارگاد شرکت کلی ارزش آفرینی پاسارگاده. چیکار کرده؟ شرکت ارزش آفرینی پاسارگاد کلی رو که می‌بینی 24700 سقف تسهیلات گرفته. اما چیزی که پاسارگاد داره تو ارزش آفرینی پاسارگاد برای ذی‌نفع واحد گزارش میده این عدده. حالا یعنی این میتونه باگ سیستم نظارتی باشه، باگ سیستم نظارتی باشه یا دو باگ قانونی باشه که تو جزء اون دو کاتگوریه که ارزم به حضور افراد مرتبط میشه قرار نگرفته. یعنی اگر این سیستم رو درست کنیم به جای اینکه 4 4 همت گزارش کنه باید 24 و 7 همت گزارش می‌کرد. این یه نکته. تو شرکت‌های دیگه همینجوریه. واسه دو تا دیگه من دیدم همین ویژگی رو داره. مثلا سرمایه‌گذاران پارس آریان بالا تو ارزم به اشخاص مرتبط می‌بینید این عدد رو گزارش کرده، 4 7 گزارش کرده، در صورتی که سرمایه‌گذاری پارس آریان وقتی عدد کلیش رو می‌بینیم 8 و 7. اوکی، اولا هم بالای سقف واحد سقف ذی‌نفع واحدشون 7 و 600 بود، هم ارزم به حضورت که
بالاتر از اشخاص مرتبط. یعنی دو تا باگ اینجوری داره. اگر پاسارگاد هم بخوایم مثل خاورمیانه بررسی کنیم می‌بینیم که باگایی که اینجا در سقف ذینفع واحد وجود داره بیشتره. با فرض 7600 می‌ریم جلو. پس اینجا یه دونه بیشتر از سقف داده. آینده نگر توسعه خاورمیانه 11700 داده. باز بیشتر از سقف داده. یعنی یه ریسک اونجا عملاً داره رعایت نمی‌کنه. 7800 داده، 200 بالاتر داده. ببینید 6900 رعایت کرده، 8700 داده به این شرکت سرمایه‌گذاری پارساریان. همینجوری میاد پایین‌تر. ببینید اینو در مجموع جمع گروه شرکتی صنعت بینش پروژه هم که ماشاءالله می‌بینید 52 همت داده زیر سقف. در مجموع 161 همت تسهیلات داده که این زیر نسبت نیاز کفایت سرمایه‌گذاری که میتونه 300 تا به 161 یعنی 50 تا از اون پر کرده. ولی عملاً اینجای صورت مالی یه عددیه باگی به ما نشون داد که توی ذینفع کلان و ذینفع مرتبط یه اتفاقی داره میفته بین ارزش آفرینی پاسارگادی که اینجاست، ارزش آفرینی پاسارگادی که اینجاست. این یا باگ نظارتی است احتمالاً یا باگ قانونگذاری است که اینها رو جز ذینفع‌های شناسایی نکرده. این عددی که باید 24 و 7 بالا گزارش می‌کرد 4 و 4 گزارش می‌کنه. حالا برای اینکه من نشون بدم 24 و 7 همت چقدره نسبت به گزارشی که ارزم حضورتون که اداره تحصیلات تعهدات اشخاص مرتبط داده، فقط توی یه فقره کل عددی که پاسارگاد داره گزارش میکنه 21 همت به اشخاص مرتبط، ولی یه فقره ارزش آفرینی که دیدیم حدود 24 و 7 همت، یعنی همینجا اینو دو برابر کنه. حالا بقیه موارد بماند. این یکی از این دو باگ دلیلش. عذرخواهی میکنم خیلی طولانی شد. خدا نگهدار.